گرم هوا. فاطمه ایدی بیو ایدی هرچی گردون گوشی منی مجبور شام ماشین بلش شده بود خاموش هم مثلا یعنی یه بگو مشکل با مطمئنی؟ ما هرچی گردون نیستش خاموشه بگرم ماشین بگرد ایدی مخابرم چند تا خب منو برسون نیستا خیابون خب مغرب برسونم یکم پیسی رسونم هر چقدر رسم بعدم کم زمان من همین بغل پی داره مولا شهری پیاده تا برم یه دست رفیق دارم و نه یه قرض قریب است خدا حافظ هر چه قیسه خبرم بزن یا بزن خدا حافظ که برن ته صابونه صابونه نبره دامو برم امشو شو کاره بزنم بعد سیم با میره دیش باش خدا حافظ اگر این صابونه قبول میکرده نصف مشکلات هم حل حالا خبره کوره خدشی کنی هستم برم میرم من تکی قرضستونم چند تا رفیق دارم من تشو قرضستونم اینا پیل جوری و بود حداقل اوسی که رنه دام حداقل ده نواسم پای گیرش با یه کار دارم که اپراتور ها و آقای باقری زنگ زد همو مأمور پرونده گوی چه؟ همه اطلاعات بشتایم خب خب یه دفعه به هیچ که نگو حتی به ایدی هم نگویم که بفهمه چی و چی نه خدا با کچه باید چی کنی؟ درومیگو مده سرکلم پیدا نیو بود اگر خواستی بینی همی یه جا قرار بینه که هیچ کس اصلا متوجه نو الان فقط بس تو گویم هیچ که متوجه نو بود خب مشکو که پیا تماس گیروی تو برنه بکو درومیگو یک باشه گوه پیر جور کنم درومیگو گویم میخوا گوه ای ترسان ای ور پیر جور بکنم باز او هر بفهمه که اشکال ناره پیله جور کن روز عملیات ما خمون میدیم پیله لبوره چی طور خوب گاهی کردی ببینیم از چی اپراتور ریم هم نیست برم بکن طوری نیست یه کم و زیاد هسته یه روز تو باید تکیده بسونی یه روز نه یه نفریات تیسونه سلام خوبه؟ سلام مرادی سلام چطوری؟ سلام شما سلامتی؟ زینب هم می‌بینی؟ مثلا اونشون می‌کنی؟ سلام چونی؟ ده مهم وقت بیکار نمیدونم بسیار
بچه چی دی؟ رایج لنات؟ دنبال میگردم دوباره؟ متاسفانه میشه همه پیل نمیم چه؟ نه همون روزی که اومدیم همون رو نشستیم بعد یه نیم ساعت بعدش این زنگ زدی یعنی همون گرمانگیر از زنگ زد گفت دوباره بریم فلان جا بریم گفت ما همین پیل جون نکنیم بطور نیست شما بریم برو تمام بعد صبح باش خمری گیریم و قدسنتی ریم بالا میه بیارونی هرچی گشتیم هرچی به نام اسلام زنیم بعد یه نامه یه زنگ هم زن رو میگوید که دنبال دورت نگرد دنبال یه جرد بعد میرا پدر دورم و کمشلش نایبیم یه جرده با اگر یه بلاده پلیس خبر بدیم فکر ایمان نیفهم یه بلاده پلیس خبر بدیم ما دست شبت کنیم برسیم شاید که آشنا کن بینه دونه چیزی ندارست شیدو خدا نمونده اصلا میدونم و کوبرم و کوبرم خیدونم خدا کسی نمیره هیچ جمع نمیره خدا نونم خدا یه خب قرص خله کردم بیور بر بگیم کامل و بیساب کنم من قبول نیکنه رنگ کنه بده میگو با یه سال تمام و بلونم چکنم حالا ایدی رو با تاسو بعد بدن التماسش کنیم و اجازه ایدی خدا چی بوچه به دست ما ویران چه میدونم کریمه دارم نونم شرمنده تونم خدا اگر وضعیتون تونه هیچ وقت رو نیزامتون اگر دوری یه چی کمکم کنیم لنان جوسان زیخه نه ولی تلاش کمکتونم بهتون همه نگوده درام راونا و من یکی بروشوشی شو دسته زنی من گوشواری من پیاچ دار میگم دسته من بعد خدا کمیشی کنم خدا نونم اصلا نه ترابی تو سری کنم نه یه چیز گرفتار رو بیام منم چی بکنم یا وظیفه مونه یادم باید بچه پیدا و متوقت دیگه شرمنده تا بقیدم دست در من انشالله یه طور بترم جبران کنم قرآن همه اینه نپستم فقط بودینا بیایی کن انشالله چه پیدا و بود و ایلا اصلا نونم شد داخل زنگ زینم میزنم رضا راست کاری نیست رضا برو پیش هم بسته ستاش گوشی نمیده سلام آج زینا خوبی؟ سلام ببینیم چی کنی خوبی؟ ما دیارش کن؟ گم فاطمه من بیرو که خورده پیلی پیلات چی بینام داشت چه رو گویدم اشته بگیری اینجا پیل دوری یا اطلاعات بفروش نتیچونه دویش خیلی بعد گوشی باقی الو الو خوبی سلامتی؟ قربونت برم سلامت باش. وقت مزاحم خوبی؟ نه با اختیار داره. تشکیل دوران درسته؟ نه مو شرمنده هم به خدا اصلا نمیم چطور بریتون سر کنم نه با اختیار داره. طور میکنه برمالی نه ما کارمونگیر و صندوق نیمشو. حالا پولی نیردم بیاتون مستقارم. امو مغازه باید بیام طوری نیستونم نه مشکلی نداره. تو همین خدا همه. من معذرت خواهم زینب به نه خدا با اختیار داره. هایی ترسید.
در سلام مشکلات حل بود چوری پول دست در نکنم. خواهش کنی وقتی نداری خدا قربونت خدا چند جاده سر بزنم و گیر میاد میرم. حالا من خواهی دارم سال مونی یا بگم برم اجتماع مثلا بگم سن زایم یعنی چه خیلی جره دست در یعنی نشینی؟ قربونه دست خشومه شایم باش خدا قربونه سلام باش خشوم شایم رادار تزیه برم به نظره حالا اوستری انگار خوش اصرار داشت که مچ کنه خاطر بچه تطوری نیست نه دوره نیام خون نیاز پول داشتم طور نیست خلاص داره اون روز حیوتی گویم گام یه دو تاتی که دارن همون روز حیوتی گویم بدارن نه با اختیار داری پایه چرفه قرآن خون هر چی طلا داشتم من فروختم با اختیار داری حالا این نصفی علی آقا. یه خورده پیلم دارم حالا پیله لنجه میکنه میدونه سی علی آقا نصف فروختم نصف فروختم سی این به نارم اصلا طور نه با اختیار داری یه بارم ما دستمون تنگی و میوه گویم یه تا کارت هم دارم یه خورده پیل میشونه یه چی کم دارم یه چند روز وقتشه یه خورده نقدی دارم کارتت نمیخوام نه برش نه. یه خورده یه نه مقداری کارتت میشه فعلا خدا نمیخوام حداقل اون موقعی خواستم پسدوم رو طرف یعنی یه خورده دارم بیشتر اینه ناشم بیشتر اینه داشتم بیشتری دارم دست در نکنم یه موقعیتیه که خودم برم بار آوردم مثل مغازه هست یه فعلا هیچی نیست شرمنده داشته دست باشیم. در نکنم واقعا خدا خدا یه سری هم اگر- گرفتار و یه چیزی اگر بسیزه سی دوارم نبی هیچ وقت یاد نیست نه با اختیار داری دست در نکنم راحت با اختیار قربون کانون قربونت برم خوشحال باشم فدات بشم حالا انشالله که زودتر پیدا شد قربون سلامت قربونت برم خبرم پرچی باش موسا به کسی نیشناسی بریم تشبیه بسونیم میخوام رم فرشته قولیل هر چیشه که بافتیم تا حالا کمه پیش بیام هزینه شبیه و زیبرش سی خوش نظرت همین کارو کنم؟ فچ خوبی هم مگه هر چقدر که مچت بیام و اندازه همو سهمت پیری شود به علاقت بتری یه مقدار هم از زیر جمع کن رزی یا الله
بزی سلام خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ قربونه چه خبر؟ چی کنی؟ قربونه سلامت خوبی؟ قربونه چه خبر؟ سلامتی؟ نبیه چند روز گرفتار بیام چه گرفتاری؟ گرفتاری بدبختی سیزده دوار مدوزه ووی حسه چه؟ الان یه هفته ووی معلومه چی باردشی؟ نه یه تا 4 روز اول خواستم پیامم ندایم بعد که پیامم دارم گون 500 تمپیل خیلی 500 میلیون؟ ها استرم حالا چی کنی بعد؟ نه همین رن هونه من خب گوه صابونه بسونم صابونه قبول میکنه صابونه یعنی را کلا پیل دادم درشت پیلم همو پیل رنگیه که دامه هونه خب اگر صابونه قبول کنه ایده نه علا گم ایدی بیابره التماس التجا بگی من قبول کنه یا نه مثلا به خدا از بس که ای چند هفته گیر بستان خوام بمیره اشکی در تیلام نمونده ووی بنا داره بسه چطور تعمیل کنه؟ مثلا اونم کورونه چیزش خوره فقط هی دارم تون اجله کنم حالا با گوشی دامت باش حرف بزنی؟ نه فقط یه بلا زنگ زگو مامان کمک مثلا استرابم اصلا دارم کلوی اومم مثلا حالا چی کنی؟ پیچه تو جوری بلا یه کمی به خدا و کسی که روی نزدیام نیست برای از مزامت منطقه خودم روی بزن و در ما هم بنای تو دیم هرچه داشتیم خرد تو چردیم شد به خدا اصلا اگر گرفتار یه چی؟ بیارزش یه چه میخد خیلی پیلی خیلی خب یه چه دوتا جمع اول زنگ زام درشته خواستم بستونم نگار هیچ که درشته ناره 20 منی 10 منی اجور کنم تا به صاحب نجم بیا خیلی بابا بده بینه آخه یکم کمک که ولی ماشین شنا و فروش هر کاری کنه فروش میره زیر قیمت خانش خب یه چه فامیل ما تا چند مدت پیش همین اتفاقش پیش اومد در بچه‌ش همین چند نارانده بود پیدای بود فقط باید پیر زور کنی بیش و پلیس هم گویم خب سعیگار دوربین آن مهونه تا ازنان بچه در ما تو بردنش؟ نه همین مونه گومینه بیان میخوایی نهار درست کردیم خردیم و خب لنا هم خرد یا مامانم بخوام رفت یابون لنا هم یه نه روبی بخوام بیام با دیوسو که بخوام بیام گم ماما حواستش داره یه 2 ساعت طول کشید هی به ایدی گم دام تیرمه چه دیرم دیام مستکیمه دیام ایزنم سر خوشه لنان دوزنیه نه 2 نفر نه نه معلومه چیه یه خواهم معتاد بیدی همه پیر میخواست خدا اصلا اگه معتاد بی زیاد پیر میخواستی همه آشنایی ای معتاد بی اینقدر پیرم میخواست در جای یعنی هر کاری که من فهمه هر کاری بلا شکم همه درو کن یعنی تا اگه بگی شکل بکنی ره ایگو با خودم شکل اصلا شکل ما خب وزیرمون ناجوریم یه چند زم چون میبار تچه اطلاعی یه گرفتاری یه چی 3 روز تنجی هم تا بیارم بهمت ای به کارتی هم در نکنه بو شرمنده روزی گردانشون گرفتاره ما اصلا با گردانش چاره ای نیست یه روز تو باید کمکش تکنی یه روز نه چی باید کمکش تکنی موینه دارم میرم بود بفروش اگه بینی تا گوشواره من دارم بهمت نه بخدا نه تا دارم شده نه تیگه سنون جور نه کم داشتم باش نه یه 10 میلیون کم داشتم باشه دست الان همه اینو نمیستم یه دفتری یکی قولی هم زیبا ولی یکی الان انشالله پیدا و طوری میهید گیریم شرمنده تو اصلا حالا چه موردی هم دفعه دل یه موقع بازم کنید کامرم به نظر نازنین داره خورده کنه حالا برای سریعش بزن
دیگه کمچت کنه لا بالاخره دیگه هوا داشته ماشاءالله چی پیدا بود دست در نکنه بوش نه خدا یاد بده فعلا کار داری؟ سلامت خیلی خدا میشی میرم دست در نکنه الان ناران نبود پیدایی این پیل اگه خدا خدا از از خیلی پیله آه حالا اگه 10 میلیون بی 20 میلیون بی یا بابا چونش بدبختی کنی اصلا پلیس هم که در جریان نه اون هم خیلی خدا سوال مثل کنه. میتره خدا مثلا به شماره ثابت زنگ میزنه که معلوم بود همه شکلی دوریسه به خطرناست اما چه به پلیس در جریان میه آسیب بچه برسونه ها گویه خب نگم برم بسیری مدل شو این میشه فرستایم آه. کفشل شه گاهی یه بلاده این کنی دست شقت کنه انگوش شده نه خب ولش کده حالا بگرد انشالله که ما چه کنن زورو بود دست در نکنه انشالله حالا دی خدا که وقت زایدن بیشتر باند که ما چه یالا میدونی دختر من کجاست؟ بیا جا خوشگله بیا میدونی دختر من کجاست؟ نه گریه نکن آفراد عشقش رو بابی نو سرما کنه ناناس چونه اینجا چی کار کنی؟ ایش نفتاده نالا کن که به خدا پیل نیاز داشتی با تو دست در نکنه چیز زیادی هم نیست نه دست در نکنه 500 میلیون لبه تو خان 500 میلیون نه سوخا دونه هیرند بوید ایگو انشالله خیره بود سن کلن اتفاقا تیتو میام که بگم تا حالا هرچی که مکت بافتنه دستی خود نه واقعا با بیشتره هم با هم کنم بریم رابطه آدم زیاده نکنه نه دست در هرچی توانه دست در نکنه حالا دم بوخش قولی نه هر وقت فروختی ده نیخواهی بیام و همیو بطله دست در نکنه بوخشم قربت سلامت تو بوخشم برامت کار موری؟ حالا خود نارانه که پیدا دست در نکنه تا برام این برو بگردم بینم چی بجعل الله که میشه از خواستن تا مادر باد دست در نکنه من بوخش الان واسه کار سر عمل دارم بیاید دیگه میگه باش خدا سلامت لا بجردیم انشالله پیاش میگم تو اصلا با وکیل صحبت کردی چند روز؟ فقط همون موقع رای بیام دفترش که شلوغ به دفترش بعدش هم بوی ساده بیام اینقدر درگیر بیان اصلا نه رایام به نظرم حتما باید با وکیل صحبت کنی، چون اصلا معلوم نیست ای باقری هم حتی اون باقری معلوم نیست راستی یا نه. به نظرم با وکیلت مشورت کن، باش صحبت کن. یه حتمی اصلا خود باقری هم نقشه کشیه بوسید جریان 500 تومن هم خیلی پیله، هر کسی نه وسوسه کنه سی هر کاری بیش کم واقعا نیبو اعتماد کنی. نه به خدا اصلا متعجب کنم چطور متوجه بودم. نه ولی ها به قول شما با حتما وکیل رو بگم، وکیل با در جریان. به نظرم خوش یه پرونده قضایی داشته خیلی درگیرش میمونم. پرونده
قتل بی چون اون سری که رایان گو فاطمه خانم خیلی درگیریم که اگه درگیر نبیام مثلا این کاملا نونم درست. خدا نه حتما باش صحبت کن. خیلی بدم دفترش ببین باز یا نه، بیا صحبتی باش کن. دفترش گوشی خود جواب نیده، دفترش باش و دفترش باز. سلام. خوبی حال حال شما خوبی؟ چند وقت میرو اصلا تو شلوغ بی اصلا بگیر پروندن بردیم یا نه والا اون روز هم که به تو گفته بیام پرونده قتلی داشتم سرش کاری که رو بودن پرونده پرکاری یعنی کلی زمان نگیره و وقت نگیره و سری پرونده داشتن اما خب اسم یه تقریبا یه نصف روز رفتم پرونده‌تون رو خوندم. رایی؟ بله رفتم پرونده‌تون و مستندات و چیزهایی که حالا داخل پرونده‌تون اینا خوندم. یکی که چیزی نوشتم دوربین مدار بسته به اون قسمت اصلا نبینی چون چیزی والا من یه منزل بیم با باید نامه از دادگاه بیاریم بله و خود آقای باقری گویم فقط هم یه دونه دوربین بیاییم و به جهت نداریم فیلم رو بهتون ندارم رو باید من نامه از دادگاه روزش و ساعتش اینه که حتما بررسی بنویسیم اگه نامه گزارشی که تا اون کارهای گزارشی سیت انجام بدم نامش سیت دوستونم فاطمه هم که داشتم با تی گفتم که 30 دوربین کاراش انجام بدم نامه قانونش سیتو بریم تو شخص یه فلش هم با خودتون بریم فیلم اون روز کامل روز سه فلش برسیم تا بازبینیش کنیم حالا اگر چیزی داخلش بود باز شخصی بود پلاک خودرویی بود چیزی بود که الان میشه به بچه‌های آگاهی اطلاعات موتور به پلاک داشته ناشته معلوم نیست حالا اگر داخل دوربین انشالله که از دوربین رد و بود حداقل چهرهش مشخص بود یا موتورش پلاک داشته بود که حداقل ما یه چیزی دست بودیم این انشالله الان پیگیری کنم سیتو ببینم چی فقط ما هر چی که مثلا آقای باقری یا با ما صحبت کنه به فاصله 1 ساعت بعدش گروانگیران متوجه یا با چی کسی اونم نمیدن منظورتون مسئول پرونده تونه؟ بله یعنی به محضی که رویا و ایره پشتش اونو به شما یا زنگ میزنه متوجه خب احتمال داره اینا خونه شما یا بالاخره جایی که نزدیک خونه تونه یه بار خونه موسیقی اتفاق بستن گم تا برمشونه خسیم بعد اورا هم رایون بازم مثلا اتفاق بستن حتی کفش دوارم و مثلا میرین دوارم و بولیه بیان نایه بیان داخل یه جعبه سی فرستان و اگر یه بارده و باقری گویین پاشه فاطمه خانم داخل جلساتی که با آقای باقری داشتیم با افسر پرونده داشتیم شخص خاصی بوده تو بی؟ نه من خانواده ایدی بینم چند بار تشریف آوردن؟ 2 بار اومد هم خانواده ایدی بین خانواده ایدی همش چند نفر؟ همش یعنی تمام افراد پدر، مادر، خواهر هرچی باباش داشتیم؟ نبی زینب بی همون که عقل مزرعه آجی بزرگش بی مامانش روز اول بی خود ایدی هم بی روز دوم تمام از حتی بچه کوچکیش نبی خب شما آیا به کسیش هم مشکوکین که مثلا احتمال داره اطلاعات این جلساتون یا نشستتون اینو به کسی اعلام کرده؟ والا بگم شک و به همه شک دارم خب ولی از او ور مثلا زینب گوشواری شدایان خیره علم گوش و خب پیلم دام مثلا همشون کمک هم کردن چی؟ برقام 500 میلیون پول خیلی که بنان آزاد کنیم آقای باقری گو این کار نکنیم ما خودمون اسکناس ایونیم که مثلا بدیم بعد درجه فهمیه یعنی که ایگون این صحبت فهمی است این صحبت فهمه ها و اون مجبور رو بیان
که او پول خود جمع کنم الان نصفش جمع کنم فقط منتظرم رای میکنه و بسونم بنام سرش و دروغه و اگر یه بار مثلا خبر دارم نانم چون اون خون تنام میرو یکی هم مثلا شک داشتم و ایدی شک داشتم همشون شک داشتم به پیشمان خون تنام که مثلا ببینم و این حرف ایفهمه که دوباره زن بزنه یه چیزی رو بانیانه حالا فاطمه به نظرمون متوجه به حرفایی که داری زنی اتفاقاتی که پیش افتان به نظرمون اصلا در مورد حتی اومدن تیما هم با هیچ چیزی صحبت نکن، حتی با خانواده خود، با خانواده آقا ایدی، با ایدی خوش و هیچ صحبتی نکن که کسی اطلاعات جای درس کنی که شما اومد تیم خب تا ببینیم آیا بازم خبردارمون یا نه. یا یکی داریم یه جلسه دیگه با آقای باقری بگیریم و یه نفر امتحان شد مثلا داخل جلسه فقط ایدی حضور داشته بود خب ببینید آیا بعدش دوباره اون پیش ما زنگ زنه که ما بفهمیم مثلا ایدی اطلاعات داره یا مثلا بار بعد مثلا سعی کن مثلا زنگ زینب بزنید یا حالا مثلا اونتون خب بعد آقای باقری هم به هماهنگتون بیا خب مثلا فقط زینب بگید. یعنی آیا بعد از هر بار که اینو کسی شیان میدن بعد از کدوم شخص اون شخص گروگانگیر زنگی زنه و کسب اطلاعاتی کنه بیطور حداقل ما داریم یه قدم به نزدیک بودیم که این اطلاعات مانه چه کسی داره به اون اشخاص به اون اشخاص کیه و سعی کن کلن اطلاعات به کسی نه فقط هر کاری داری با خود مشورت کن همه کن و موقعی که هم خیلی بیرو سعی کن خود تنها الان هم ایدی سر کار بیایی باش و میخوام برم یکم پیراجم خوب کاری کردی اصلا به کسی نگو که یه بگیره خب که ما حداقل زیدتر به اون هدفمون برسیم خدا آمین اصلا بخوام دیوونه و از بس که چند مدت گیر برسم به اشکم تیم نمونده شما این حداقل یه کاری کنید بچم پیدا و الان فقط نگه همین صابونم کاری که سیتون انجام میدم حالا فعلا سعی کنم نامه دوربینی سیتون رو بریم نخواه دوربینر یه بازبینی انجام بدیم ببینیم آیا کسی اسیانه و سرنخ به نظر ما خوبی به ما دیم از اینکه هر موقع که نشستی با آقای باقری دارید افسر پرونده‌تون بلافاصله بعد شما متوجه بود یا یه کانال مثبت سیما که احتمال خیلی زیاد گروگانگیر با یکی از افراد دور بر شما رابطه اطلاعات نزدیکی داره یعنی داره اطلاعاتش از اون کسب می‌کنه چون گفتی جانم عوض شد الان اول گفتم شاید مثلا منزلتون زیر نظر داره نزدیکن اما چون گفتی بار دوم باز جای دیگه بیدین و افراد به اون حضور داشتن باز متوجه بودن احتمال خیلی زیاد به نظرمون با یکی از اشخاص در ارتباط و شما سعی کنید همین چیزی که ما به دوگانه انجام بدید یا یکی امتحانشون کنید یه قضیه با خود آقای باقری به نظرم در جریان بینید بهش بگیم تا خود آقای باقری یه چه انجام بده باشه دستتون نهارتون ما در خدمت هستیم اختیار ده سلام با اجازه ممنون خبرانی حتما فقط با تنها کسی که ارتباط دوری در این خصوص فقط با چشم کسی نگید باشه چشم در خدمتیم به سلامت